داستان از اونجایی شروع میشه که در 17 نوامبر 1989 به مناسبت روز دانشجو تظاهراتی در شهر پراگ برگزار میشه. پلیس ضد شورش که از قبل پیشبینی این موضوع رو میکرده مسیر راهپیمایی رو مسدود میکنه و به دانشجویان حمله میکنه و مردم رو متفرق میکنه. ولی شایعی بین مردم پخش میشه که چند دانشجو در حمله پلیس کشته شدن و در 18 نوامبر برای اعتراض به حمله پلیس تئاتر پراگ اعلام اعتصاب میکنه. دانشجویان و تئاترهای سایر شهرها هم به اعتصاب میپیوندند و در 19 نوامبر بازیگران به همراه واتسا هاور و دیگر اعضای منشور 77 اقدام به تأسیس جنبش انجمن مدنی میکنند و خواستار برکناری مقامات ارشد مسئول خشونت علیه مردم میشن و تحقیق مستقل در مورد حادثه حمله به دانشجویان و همچنین آزادی تمام زندانیان سیاسی و خواستار میشن. در 20 نوامبر تظاهراتی با حضور بیش از 100,000 نفر در شهر پراگ برگزار میشه و انقلابیون خواسته دیگه‌ای هم به خواسته های خودشون اضافه میکنن و اون لغو جایگاه حاکمیتی حزب کمونیست بوده. در 21 نوامبر مجمع مدنی با نخست وزیر دیدار میکنه و نخست وزیر شخصا تضمین میکنه که هیچ خشونتی علیه مردم اعمال نخواهد شد، ولی از نظام کمونیستی دفاع خواهد کرد و هیچ بحثی در مورد اون نخواهد داشت. 22 نوامبر جنبش مدنی اعتصاب 2 ساعته‌ای رو برای 27 نوامبر اعلام میکنه و از همه مردم میخواد که در این اعتصاب 2 ساعته شرکت کنند. کارکنان بخش تلویزیون از رؤسای خودشون درخواست میکنن که اطلاعات واقعی در مورد رویدادهای کشور ارائه کنند. در غیر این صورت دست به اعتصاب خواهند زد و پخش زنده و بدون سانسور از تظاهرات آغاز میشه. 23 نوامبر ارتش آمادگی خودش رو برای اقدام علیه مردم اعلام میکنه، ولی وزیر دفاع با ایراد سخنرانی اعلام میکنه که ارتش هرگز اقدامی علیه مردم نخواهد کرد. 24 نوامبر هیئت دولت استعفا میدن و کمونیست‌های میانه روتری جای اونها رو میگیرن و اولین سخنرانی واتسا هاول در تلویزیون پخش میشه که بیشتر به اعتصاب در 27 نوامبر تاکید داشته. 25 نوامبر تعداد شرکت کننده ها در تظاهرات به 800,000 نفر میرسه، ولی هنوز دولت نسبت به خواسته های معترضان بی‌تفاوته. 26 نوامبر نخست وزیر برای اولین بار با واتسا هاول دیدار میکنه و کارکنان روزنامه مرکزی حزب کمونیست هم به مخالفان میپیوندند. 27 نوامبر اعتصاب عمومی از ساعت 12 الی 14 با موفقیت توسط انقلابیون انجام میشه و حدود 75% مردم در این اعتصاب شرکت کنند و این اعتصاب باعث میشه سرعت برای تشکیل یک حکومت جدید افزایش پیدا کنه. 28 نوامبر مجلس فدرال ماده رهبری کشور توسط حزب کمونیست رو از قانون اساسی حذف میکنه و رسما به رهبری کمونیست‌ها در چکسلواکی پایان میده. 29 دسامبر پیروزی انقلابیون با انتخاب واتسا هاول به عنوان رئیس جمهور چکسلواکی به پایان خودش میرسه. به انقلاب مردم چکسلواکی انقلاب مخملی هم میگن، چون با کمترین هزینه تونستن یکی از مخوفترین نظامهای دیکتاتوری رو نابود کنن. ولی این حوادث در خیلی از کشورهای دیگه هم اتفاق میفته. دانشجوها اعتراض میکنن، پلیس به دانشجوها حمله میکنه و اونا رو بازداشت میکنه. مردم اعتصاب میکنن، حتی به خیابونها میان و تعداد زیادی از مردم کشته میشن. ولی در این کشورها دیکتاتوری از بین نمیره و هنوز دیکتاتوری به کار خودش ادامه میده. مردم در چکسلواکی چه کار خاصی انجام دادن که تونستن دیکتاتوری رو نابود کنن و اصلا چرا در چکسلواکی ارتش مردم رو به گلوله نبست و حتی رسانه‌های دولتی مثل صدا سیما و روزنامه‌های دولتی هم به مردم پیوستن و حقیقت رو بیان کردن. برای جواب به این سوال باید کتاب قدرت بی‌قدرتان نوشته واتسا هاول رو بررسی کنیم. واتسا هاول این کتاب رو در سال 1978 یعنی حدوداً 10 سال قبل از انقلاب چکسلواکی نوشته و در اون یه حکومت توتالیتر رو توضیح میده و میگه این نوع حکومت چطوری میتونه به مردم سلطه پیدا کنه و راههایی هم برای مبارزه با این حکومت در کتابش بیان میکنه. من در ادامه قسمت‌هایی از این کتاب براتون خلاصه میکنم. امیدوارم حوصله کنید و تا انتها گوش بدید، چون خوندن این کتاب برای ما ایرانی ها از نون شب واجب تره.
هاول کتابشو با مثال جالبی شروع میکنه. سبزی فروش یا مثال میزنه که شعار نوشته یا پشت شیشه مغازش زده که کارگران جهان با هم متحد بشیم و یا عکس استالین رو تو مغازش میزنه. سوال اینجاست که آیا سبزی فروش اصلا به این شعار نوشته فکر کرده و یا اصلا به اون اعتقادی داره؟ جواب اینه که این شعار نوشته و اون عکس رو بهش دادن و گفتن در مغازت بزن و اون هم این کارو کرده و این پیامو داره که من سبزی فروش الف اینجا سرم به کار خودم گرمه و مطیع حکومت هستم. مسلما سبزی فروش خیالی ما هیچ وقت شعار نوشته ای مثل این که من ترسیدم و مطیع دستورات حکومت هستم و پشت شیشش نمیزنه، چون در این صورت عزت نفسش نابود میشه. ولی این دو شعار نوشته، این که من کارگران جهان با هم متحد بشیم، یه شعار حکومتی، و این که من ترسیدم و مطیع دستورات حکومت هستم، هر دو یک معنی دارن. توی چنین حکومتی سبزی فروش خیالی ما و بقیه مردم باید چیزی رو نشون بدن که در حقیقت نیستن. در واقع زندگی در سایه چنین حکومتی پر از دروغ و ریاکاریه. هاول در کتابش به این حکومت پس توتالیته میگه، چون این نظام تفاوتی با نظام‌های دیکتاتوری سنتی داره و پیچیده تر از اونهاست. در این نظام از خود مردم برای سرکوب صدای مخالف استفاده میکنن و هر کدوم از مردم با زیستن در دروغ به تمامیت خواهی حکومت کمک میکنن. برای زیستن مردم در چنبره دروغ، حکومت‌ها به ایدئولوژی نیاز دارند. ایدئولوژی همون تز فکری حکومت هاست. ایدئولوژی احساس هدفمند بودن رو به جامعه تزریق میکنه و باعث میشه تا آدما فکر کنن که بخشی از یک هدف بالاتر هستن و همین باعث میشه تا یه سری از مردم به جای اینکه خودشون رو در نقش شهروند ببینن، در مقام طرفدار و هوادار حکومت میبینن. ایدئولوژی این امکان رو میده که فرد وجدان خودش رو بفریبه و منفعت طلبی خودش رو پشت ایدئولوژی پنهان کنه. ایدئولوژی پلی بین رژیم و مردمه که رژیم از طریقش به مردم نزدیک میشه و برعکس. ایدئولوژی تضاد آشکاری با ارزش‌های زندگی داره. زندگی در یک نظام ایدئولوژیک پر از ریاکاری و دروغه. ایدئولوژی باعث میشه حکومت همه چیزهایی که در یک کشور آزاد وجود داره رو جلب کنه. مثلا سرکوب فرهنگ و توسعه فرهنگ مینامه. انتخابات نمایشی و عالی‌ترین شکل دموکراسی اطلاق میکنه و نبود آزادی بیان رو عالی‌ترین شکل آزادی و محروم کردن از اطلاعات رو صیانت از اطلاعات مینامه. خودسری‌های نظام حاکم را احترام به دستگاه قضایی و سوء استفاده از قدرت رو هم رعایت قانون میدونه. دخالت نظامی در دیگر کشورها رو کمک برادرانه مینامه و چون حاکمیت مجبور به دروغ بافی خودش میشه، مجبوره که تاریخ گذشته رو جعل کنه، حال رو جعل کنه، آینده رو جعل کنه و به آمارهای دروغین روی بیاره و اینطور وانمود کنه که یکی از پیشرفته ترین کشورهای جهانه، در حالی که جزء عقب افتاده ترین کشورهاست. باید منکر این بشه که دیگه دستگاه امنیتی غیر پاسخگو و خودسر داره. باید خودش رو حامی حقوق بشر نشون بده و باید وانمود کنه که هیچ کسی رو به خاطر دلایل سیاسی به زندان نمیندازه. اینطور نشون میده که کسی رو نکشته و فرد در این جامعه یا باید در این کارها با حکومت همدستی کنه و یا اینطور وانمود کنه که دروغ‌های نظام رو باور کرده. ایدئولوژی ستون استحکام و روبنای نظام پس توتالیته است، اما این ستون زیربنای سستی داره چون روی انبوهی از دروغ‌ها ساخته شده. این ستون‌ها تا زمانی دوام میاره که مردم حاضر باشن زیر چتر دروغ‌های حکومت زندگی کنن و تمایلی به ابراز خود واقعیشون نداشته باشن. ولی فرض کنید یک روز سبزی فروش خیالی ما تصمیم میگیره در حقیقت زندگی کنه. دیگه اون شعار نوشته رو پشت شیشه مغازش نمیزنه. دیگه در انتخابات نمایشی شرکت نمیکنه و این عمل سبزی فروش برای نظام خیلی هزینه داره. مثل چراغیه که پایه‌های دروغ نظام رو نشون میده. مثل فریادیه که لخ بودن پادشاه رو به همه نشون میده. سبزی فروش با این کار خودش از زیستن در چنبره دروغ آزاد میکنه و به زیستن در دایره حقیقت روی میاره. زیستن در دایره حقیقت یعنی این که انسان خود واقعیش باشه،
و اون کاری رو انجام بده که عمیقاً بهش باور داره. البته این کار برای سبزی فروش خیالی ما هزینه بر هم هست و احتمالاً بهاش رو با بیکاری، دردسر یا حتی زندان پرداخت میکنه. در واقع اون چیزی که حکومت پس و توتالیتر رو ضعیف میکنه همین زیستن در دایره حقیقته و همراه نشدن با دروغ‌های حکومته. این اقدام به ظاهر کوچیک دیگران رو هم تشویق میکنه که خود واقعیشون رو نشون بدن که البته چنین چیزی برای حکومت خوشایند نیست، چون حکومت تنها تا زمانی میتونه مردم رو سرکوب کنه که مردم حاضر به زیستن در دروغ‌های حکومت باشن. پس اولین اقدام برای مردم چکسلواکی این بوده که دیگه در سایه دروغ‌های حکومت زندگی نکنن و زندگی با شرافت رو انتخاب کنن. و این زندگی با شرافت تنها به معنی مخالفت با حکومت نیست. اگه شما از کارتون میزنید و یا به دلیل پایین بودن حقوقتون رشوه میگیرید، شما انسان با شرافتی نیستید. یه مثال براتون بزنم. من خودم چند وقت پیش یک لباس خریدم و فروشنده یه لباس فیک رو به عنوان یه لباس اصل به من فروخت. و نکته جالبش اینجا بود که وقتی وارد مغازه این آقا شدم، این آقا نسبت به سیاست‌های حکومت، فساد حکومت کلی انتقاد داشت و به حکومت کلی بد و بیرا میگفت. نکتهش اینجاست که این افراد هم به نوعی در دروغ زندگی میکنن و تا وقتی که مردم یک جامعه در دروغ زندگی کنن نمیتونن با حکومت‌های استبدادی و توتالیته مبارزه کنن. و این به این معنیه که قبل از اینکه بخواید حکومت رو درست کنید باید خودتون رو اصلاح کنید. مسلماً حکومت سعی میکنه با جریمه و محروم کردن شما از یه سری خدمات اجتماعی شما رو مجبور کنه که در دروغ زندگی کنید و این تاوانیه که شما باید به خاطر شرافتتون پرداخت کنید. قدم دوم اینه که انسان‌هایی که زندگی با شرافت رو انتخاب کردن از همدیگه حمایت کنن و ساختارهای موازی رو به وجود بیارن. مثلا اگر نظام اجازه انتشار برخی کتاب‌ها رو نمیده، چاپخونه‌های مستقل این کتاب‌ها رو چاپ کنن و مردم هم از این کتاب‌ها حمایت کنن. و یا به جای این که از محصولات فلان برندی که از نظام دیکتاتوری حمایت میکنه خرید کنن، اون برند رو تحریم کنن و از برندهایی که از حقیقت دفاع کردن خرید کنن. و یا فیلم های بازیگران و کارگردان هایی که از نظام دیکتاتوری حمایت کردن رو تحریم کنن و نبینن و از فیلم های مستقلی که سعی کردن واقعیت جامعه رو نشون بدن حمایت کنن. نکته‌ای که وجود داره اینه که برای نظام‌های دیکتاتوری نه هنر مهمه و نه هنرمند و برای نظام دیکتاتوری هنر و هنرمند مثل دستمالیه که جنایت‌هاش رو باهاشون پاک کنن. در چکسلواکی هم همین اتفاق افتاد. بعد از انتشار منشور 77 حکومت شروع به جمع آوری امضا برای مخالفت با این منشور کرد و خیلی از خواننده ها و بازیگران اون زمان هم با حکومت همراهی میکردن. پس شما در هر کسب و کاری که هستید میتونید این ساختارهای موازی رو به وجود بیارید و به انسانهایی مثل خودتون که سعی دارن در شرافت زندگی کنن کمک کنید و این ساختارهای موازی کم کم بزرگ میشن و ما به اقتصاد موازی و دولت شهر موازی میرسیم. این جریان فکری نیاز به هیچ رهبری نداره و همگان در اون چه که فعالیت و تجربهشون نامیده میشه آزاد هستن و این زندگی با شرافت باعث میشه که حتی کارمندای صدا سیمای چکسلواکی هم به مخالفین بپیوندن و حقایق رو بیان کنن. دقت کنید ما درباره حکومت کمونیستی داریم صحبت میکنیم. در این حکومت ها تمام مشاغل در اختیار دولت بوده و حتی دولت تعیین میکرده که چه فردی به دانشگاه بره و مخالفت در این حکومت ها نه تنها باعث میشده که شما شغلتون رو از دست بدید بلکه امکان تحصیل فرزندانتون هم از دست میرفته. در حکومت های توتالیته ایدئولوژی چارچوبی برای تمام رفتارهای شهروندان تعیین میکنه، از لباسی که مردم باید بپوشن تا مدل موشون هم دولت تعیین میکنه. مثلا در کره شمالی 5-6 تا مدل مو مورد تایید دولته
و هر کسی که موهاشو به غیر از این مدل ها بزنه به شدت باهاش برخورد میشه. و یا در همین چکسلواکی موسیقی راک ممنوع بوده. مشکل نظام هایی که بر پایه ایدئولوژی شکل گرفتن اینه که ایدئولوژی این نظام ها قابل تغییر نیست و حکومت نمیتونه خودشو با خواسته های مردم منطبق کنه. شاید خیلی از شما بگید که اجرای یک آهنگ توسط یک گروه راک چه اهمیتی داره و چرا حکومت در مقابل این خواسته کوتاه نمیاد. و این دقیقا مشکلیه که نظام‌های ایدئولوژیک دارن و اجازه در یک موضوع در این حکومت‌ها مساوی با اجازه در سایر موضوعات است و همیشه یه تضادی بین نظام و ارزش‌های زندگی وجود داره و هر تلاشی برای زندگی کردن مخالفتی با نظام قلمداد میشه. از رقصیدن در خیابون گرفته تا برگزاری کنسرت‌های زیرزمینی راک و هر کدوم از این تلاش‌ها قطره‌ایه که ممکنه باعث بشه صبر مردم لبریز بشه و مردم کل ساختار نظام رو کنار بذارن. به همین خاطر نظام با هر ساختار شکنی به شدت برخورد میکنه. در چکسلواکی این قطره آخر محاکمه گروه موسیقی به اسم آدم پلاستیکی ها بود. این گروه فقط میخواست موسیقی که دلش میخواست رو بزنه. در سال 1976 فعالیت گروه های موسیقی راک در چکسلواکی ممنوع بود و این گروه ها به صورت زیرزمینی فعالیت میکردند و مخفیانه کنسرت هایی رو برگزار میکردند و ظاهر این جوونا زیاد مطلوب جامعه چکسلواکی نبود و مردم اون زمان این نوع موسیقی رو نمیپسندیدن. در این فضا حکومت در یک اقدام هماهنگ این گروه و چند خواننده زیرزمینی دیگر رو که در مجموع 19 نفر میشدن و به اتهام اخلال سازمان یافته در نظم و امنیت بازداشت میکنه و نظام در رسانه‌های عمومیش اینطور نشون میده که این جوان‌ها مشتی ولگرد، الکلی و معتاد هستن. واتسلاو هاول کارزاری رو برای حمایت از این گروه رو اندازی میکنه، ولی خیلی زودتر از اون چیزی که فکر میکردن افراد با زمینه‌های مختلف فهمیدن که هر تهدیدی علیه آزادی این جوان‌ها تهدیدی برای آزادی خود اونهاست. مردم فهمیدن وقتی از آزادی دیگران دفاع نکنن باید از آزادی خودشون هم دست بشورن. نقطه اوج این کارزارنامه سرگشاده‌ای بود که هاول و یارانش با امضای بیش از 70 نفر به هانریش برل، نویسنده آلمانی برنده نوبل، فرستادند و قضیه گروه آدم پلاستیکی ها رو جهانی کردند. وکلای چک به طور خودجوش به حرکت پیوستند و جالبتر این که اعضای سابق حزب کمونیست هم به دستگیری ها اعتراض کردند. حکومت غافلگیر شده بود. هیچ کس انتظار نداشت که ماجرای آدم پلاستیکی ها چنین غوغایی رو بپا کنه و حکومت فکر میکرد مثل هزاران بازداشتی که قبلا داشته این پرونده هم همون سیر رو طی میکنه. در واقع پرونده آدم پلاستیکی ها قطره‌ای بود که باعث شد صبر مردم لبریز بشه. حکومت ابتدا ضد حمله افتراآمیزی رو به راه انداخت. برنامه‌های تلویزیونی ساخت و مقالاتی علیه آدم پلاستیکی ها در نشریات نوشت و اونها رو مشتی تروریست هنجار شکن جلوه داد. اما بعد عقب نشینی کرد. کم کم عده‌ای رو آزاد کرد تا در نهایت 4 نفر باقی موندن که اونها هم مدت حبسشون کم و بیش معادل دوره بازداشتشون بود. هاول و دوستانش از این فرصت استفاده کردند و بیانیه‌ای به اسم منشور 77 منتشر کردند و این شروعی بود برای حرکت مردم چکسلواکی به سمت آزادی و واتسلاو هاول تجربه‌های خودش از این حرکت رو در کتابش بیان میکنه. چند تا نکته فوق‌العاده واتسلاو هاول برای مبارزه با دیکتاتوری در کتابش بیان میکنه. من این نکات تیتوار براتون میخونم. اگه علاقه‌مند بودید میتونید توضیحات تکمیلی این نکات رو در کتاب آقای واتسلاو هاول مطالعه بفرمایید. در جوامع دموکراتیک از کلمه اپوزیسیون برای اشاره به احزاب و گروه‌های مخالف دولت استفاده میشه.
گروه‌هایی که نه تنها مخالفتشون با برنامه‌های دولت رو به طور آزادانه و علنی بیان میکنن، بلکه برای برون رفت از مشکلات فعلی هم راهکارهای خودشون رو ارائه میدن. با این حال در یک حکومت پسا توتالیته اپوزیسیون معنی دیگه‌ای داره، زیرا این نظام‌ها عملاً هیچ روزنه‌ای برای بیان عقاید مخالف خودشون ندارن و کوچکترین نقدی رو به چشم دشمنی با حکومت میبینن. بنابراین هیچ فرصتی برای شکل‌گیری احزاب و گروه‌های مخالف در این حکومت‌ها وجود نداره. توی چنین نظام‌هایی تک تک مردم میتونن نقش اپوزیسیون رو بازی کنن، مثل سبزی فروش خیالی که داستانشو بیان کردیم. و نکته‌ای که باید بهش توجه کنید اینه که معمولاً گروه‌های سیاسی و سیاستمداران خودشون هیچ وقت یک جریان اعتراضی رو به وجود نمیارن و معمولاً این جریان‌ها توسط خود مردم به وجود میان و گروه‌ها سعی در تصاحب اون جریان‌ها دارن. نکته خیلی مهمی که وجود داره اینه که حرکت‌های اعتراضی که بر مبنای ارزش‌های زندگی و دفاع از هم نوعه نیاز به رهبر نداره و تک تک افراد میتونن این جریان رو به جلو ببرن و معمولاً بین گروه‌های سیاسی درگیری‌هایی برای داشتن نقش رهبری مردم صورت میگیره و کل جنبش مردمی رو به حاشیه میبرن این گروه‌های سیاسی. نکته بعدی که به نظر میاد باید بهش توجه کرد اینه که برای رسیدن به آزادی خود جامعه باید چنین نیازی رو احساس کنه. معمولاً انقلاب‌ها و جریاناتی که توسط یک عامل بیرونی مثل رهبر، حزب یا گروه خاصی سازماندهی میشه در نهایت به تباهی و فساد کشیده میشه. اما هر وقت که خود مردم از طریق یک سری کارهای معنادار مثل همون کاری که سبزی فروش با عدم تبعیت از خواسته های نظام انجام داد خودشون رو سازماندهی کردن، اون وقت میشه به آزادی حقیقی در پایان راه امیدوار بود. نکته بعدی نوع اعتراضه. ما کلا دو نوع اعتراض داریم، یکی اعتراض مسالمت آمیز و یکی اعتراض مسلحانه و خشونت با. توی یک نظام پسا توتالیته ممکنه خیلیا اعتراض مسلحانه و خشونت‌بار رو انتخاب کنن و این اشتباه بزرگیه. نظام‌های دیکتاتوری معمولاً سعی میکنن که بازی رو به زمینی بکشونن که در اون قوی‌تر هستن و با تحریک مخالفان به خشونت توجیهی برای کشتار خودشون پیدا کنن و از طرفی در نظام‌های ایدئولوژیک معمولاً نظام افرادی رو از بدنه جامعه که طرفدارش هستن رو در مقابل مخالفین قرار میده و بعد به بهانه دفاع از مردم یا همون طرفدارانش مخالفین رو سرکوب، محاکمه و اعدام میکنه. نکته خیلی مهمی که وجود داره اینه که نظام‌هایی که با خشونت پیروز شدن به مراتب نظام‌هایی سرکوبتر و دیکتاتورتر از نظام قبلی به وجود آوردن و تمام مخالفینشون رو به بهانه طرفداری از نظام قبلی از دم تیغ میگذروندن. ولی وقتی مخالفین به سمت مامورین حکومتی و کسایی که مردم رو میکشن گل پرتاب میکنن، کم کم این افراد از نظر روانی دچار فروپاشی میشن، چون دلیلی ندارن که به مردم حمله کنن و دیگه حکومت کسی رو برای سرکوب مردم نداره و روح خیلی بزرگی باید داشته باشید که کتک بخورید ولی برای آرمانتون دست به خشونت نزنید. یه نکته هم باید از کتاب ریشه های اقتصادی دیکتاتوری و دموکراسی نوشته آقایان عجم‌اوغلو و رابینسون اینجا بیان کنم که روشن بشه که چرا در چکسلواکی ارتش به کشتار مردم دست نزد. از نگاه آقایان عجم‌اوغلو و رابینسون جامعه به دو دسته فرادستان و فرودستان تقسیم میشه. فرادستان قدرت نظامی سیاسی و در جامعه به عهده دارن و همون بدنه حکومت میشن مثل پادشاه ها و غیره، و فرودستان قدرت نظامی ندارن ولی قدرتشون در تعداد زیادشونه که میتونن به خیابون ها بریزن و نظم عمومی جامعه رو از بین ببرن، مثل همون مردم عادی. و دموکراسی توافقیه که بین این دو طبقه صورت میگیره، یعنی اینکه طبقه فرودست میگه که آقا برای اینکه من به خیابون ها نیام، نظم عمومی جامعه رو به هم نزنم، اعتصاب نکنم، باید هر 4 سال یه بار رئیس دولت از طریق انتخابات تعیین بشه و به این شکل
جوامع تونستن رشد و توسعه رو تجربه کنن. حالا نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که اگه طبقه فرودست به خیابون بیاد و خیلی رادیکال بشه و هدفش رو از ایجاد دموکراسی نابودی طبقه فرادست بذاره، طبقه فرادست شروع میکنه به کشتار مردم و هیچ وقت طبقه فرادست اینو قبول نمیکنه که قدرت رو واگذار کنه و بعد طبقه فرودست اون طبقه رو محاکمه و اعدام کنه. پس طبقه فرودست باید دقت کنه همیشه راه برگشتی رو برای طبقه فرادست بذاره و این اتفاقی بود که به نوعی در شیلی افتاد. پینوشه دیکتاتور شیلی جنایت‌های خیلی زیادی کرده بود، ولی انقلابیون این پیشنهاد رو به حالا پینوشه دادن که آقا قدرت رو واگذار کن و ما بهت مسئولیت قضایی میدیم و تا آخر عمرت در این کاخ زندگی کن و مقرری ماهانه هم براش تعیین کردن. و نکته جالب اینه که حتی وقتی که جوامع بین‌المللی پینوشه رو محاکمه کردن و اونو جنایتکار جنگی و اونو جنایتکار معرفی کردن، خود این انقلابیون مانع از محاکمه و مجازات پینوشه شدن. و نکته خیلی مهمی اینجا وجود داره که اگه پینوشه محاکمه میشد، احتمال این بود که طرفدارای پینوشه، نظامیایی که طرفدار پینوشه بودن، کودتا کنن و دموکراسی رو در شیلی از بین ببرن. عادلانه نیست که یک نفر که جنایت‌های زیادی کرده مجازات نشه، ولی این بهاییه که باید طبقه فرودست برای به دست آوردن دموکراسی پرداخت کنه و مجازات نشدن یک دیکتاتور در مقابل آزادی میلیون ها نفر اصلا اهمیتی نداره. یا مثال دیگه انقلاب 57 خودمون بود که در اون زمان انقلابیون به خیلی از سران ارتش اماننامه دادن و حتی در 12 بهمن که امام به ایران میاد با هلیکوپتر ارتش به بهشت زهرا انتقال پیدا میکنه. و حالا بماند که انقلابیون بعد از پیروزی به این اماننامه اعتنایی نکردن و خیلی از سران ارتش رو اعدام کردن و این باعث شد که انقلاب در مقاطعی تا مرز نابودی هم پیش بره و هزینه خیلی زیادی و انقلابیون و مردم برای حفظ انقلاب پرداخت کنند. در چکسلواکی هم تقریبا همین اتفاق افتاد. خیلی از سران حزب کمونیست میدونستن در صورت پیروزی انقلاب توسط مردم قرار نیست اونا رو اعدام کنن و همین باعث میشه که وزیر دفاع در سخنرانیش مانع از دخالت ارتش و کشتار ارتش بشه. مطمئن باشید اگه در چکسلواکی هم شعارهایی مثل این که میکشم آن که برادرم کشت و سر میدادن، این انقلاب به این سادگی و با این هزینه کم به پیروزی نمیرسید. عادلانه نیست ولی تنها راهه و همیشه باید انقلابیون به این نکته توجه کنن که راه برگشتی رو برای طبقه فرادست بذارن و این طبقه بتونه قدرت و مسالمت آمیز واگذار کنه. نکته بعدی اینه که نظام‌های دیکتاتوری خیلی دوست دارن خودشونو مقید به قانون نشون بدن. در این نظام‌ها می‌بینیم که فرد رو بازداشت می‌کنن، دادگاهی براش تشکیل میدن و محکومش می‌کنن و به بهانه‌هایی مثل اقدام علیه امنیت ملی، برهم زدن نظم عمومی، زندگی یک جوان رو تباه می‌کنن. این در حالیه که جرم اون جوان انتشار یک رمان ممنوعه و یا خوندن ترانه‌ای بوده که نظام این ترانه رو دوست نداشته و این ظاهر مقید به قانون فرصتیه که مخالفین میتونن در خیلی از موارد نظام دیکتاتوری رو محدود و مجبور به انجام اعمالی کنن. خیلی ممنون دوستان که این ویدیو رو دیدید. این ویدیو قسمت دوم مبارزه با دیکتاتوری. ما در هر قسمت به شما یک کتاب معرفی میکنیم و با همون کتاب رو بررسی میکنیم. در این قسمت کتاب قدرت بی قدرتان نوشته آقای واتسا هاول رو به شما معرفی کردیم و با همون رو بررسی کردیم. اگر به این مباحث علاقه‌مندید میتونید تمام قسمت‌های این مجموعه رو در پلیلیست مربوطه ببینید و در پایان هم امیدوارم هممون به خصوص خودم بتونیم شرافت رو انتخاب کنیم و در شرافت زندگی کنیم و تا ویدیوی بعدی خداحافظ.